این واقعیت خیلی تاریکیه که احتمالاً تا الان راجع به فیونا نمیدونستین. میدونیم که فیونا توی یه برج کاملا دور افتاده حبس شده بود که یه اژدهای وحشتناک ازش محافظت میکرد. ولی تا حالا توجه کردین اون چجوری تموم این سالها رو دووم آورده و زنده مونده؟ اون تو این سالها چی میخورده؟ برج کاملا غیر قابل نفوذه. اطراف برج هم تا کیلومترها جز بیابون و زمینهای خشک هیچی نیست. این غذاها واقعا از کجا می اومده؟ توی یکی از صحنه‌ها توی پس زمینه فیلم نزدیک اتاق فیونا یه کتاب آشپزی باز با یه تصویر خیلی عجیب می‌بینید. تصویری از بدن انسان و روش‌های جداسازی اعضای اون که شاید اصلاً بهش توجه نکرده باشین. در واقع اژدها فقط از قلعه محافظت نمی‌کرد. سالهای زیادی شوالیه‌ها و اونایی که دنبال ماجراجویی بودن سعی می‌کردن فیونا رو نجات بدن و شکست می‌خوردن. اما بعد از شکست زنده بر نمیگشتن، چون اژدها یه مسئولیت مهم دیگه هم داشته: غذا دادن به فیونا. اجساد اون افراد به اتاق فیونا برده میشده تا اون ازشون تغذیه کنه و در واقع غذا بخوره و زنده بمونه. فیونا تمام این سالها از آدما تغذیه میکرده. ما عجیب ترین اتفاقها و ماجراهای دنیا رو براتون تعریف میکنیم. پرشن پلاس رو دنبال کن.